بعد از چند تا ویدیو تاریخی دیگه گفتم بیایم یه سر توی طبیعت یه شب بمونیم. گشتم یه جایی رو پیدا کردم 70 کیلومتری شیراز، روبرو روستای سیوند. یه اقامتگاه از اقامتگاه ایلیورد که تقریبا عشایری میشه دیگه. تو چادر هم نمیشه بخوابیم امشب چون سرد هوا، منطقه تقریبا سردسیریه. این هم سیاه چادرها هست که چند تایی هست. یه اسب و کره هم که اونجا، اونم روستای سیونده. با بابام و هادی اومدیم امشب اینجا بمونیم. هم طبیعت زیبای این اطراف و اینم کوه خرسی. ویدیو معدن سنگ هخامنشیان رو اگر دیده باشید، الماسباری اونجا بود، رفتم بهتون نشون دادم. نزدیکم اینجاست، تقریبا 2 کیلومتر بیشتر فاصله نداره. بریم داخل رو هم ببینیم. امشب رو اینجا بمونیم. دورش دیوار درست کردن و روش هم که چادر زدن. چایی و نبات و شکلات هم آماده است. و دانشمندی هم که داره زحمت میکشه. اصلا نباشی شومینا رو آماده میکنه. عالی. فقط یخ نزنیم اینجا شب. مطمئن باش نه یخ نمیزنی. نه خوبه. یه خودمون یخ بزنیم یا اونو دستون در نکنه. این کومه رو هم آیی دانشمندی گفتن که پدرشون درست کردن سال 63-64. تو همین این منطقه هم یوردشون بوده دیگه، همینجا اینو درست کردن. و از عشایر باصری هستن، ایل باصری، یکی از ایلای بزرگ استان فارس. این کره زیبا هم بیا اینجا. مثل اون عشایر که تو کوه و کمر هستن و که دیگه دور از جاده هستن نمیشه، ولی باز خوبه، یه تجربه خوب میشه. آوردمتون یه جایی سردی صبح همینجا یخ میزنیم، باید یخ زدمون رو ببریم. نه آقای سرما خیلی. آه جدی من اینجا میخوام. ما تو کردستان بعد تو آقونایی که میخوابیدیم که زیر پامون آب رد میشد. زیر پامون زیر پلاستیک آبی طوری دست میزدی آب بعد میشد میرن. سربازش کردستان بوده بابا. آتیشم زغالش درست بشه بذاریم زیر کتری، یه چایی یه دمنوش یه چیزی دم کنیم. الان نه چاییشو داریم نه دمنوشش. جای همتون خالی. بعضی موقع لازمه یه اینطور جایی بیای یکم قدیمی زندگی کنی. حالا خیلی هم نمیشه گفت قدیمی، ولی دیگه حالا تو طبیعت خوابیدن هم لذت خودش رو داره. آبم جوش اومد دیگه، یه چای دم کنیم بخوریم. چای آتیشی. زنجبیل و دارچین هم بذار. چقدر بزنم؟ زیاد نیست این؟ بنداز یه تیکش توش. این از یه تیکه زنجبیل، 2 تیکه دارچین. بریم واسه عراقی. واقعا توی سرما فقط همین چایی جوابه. دست بذارش یعنی داریم بیشتر میکش. این هم دیگه دم کشید. جناشون اسم کنم یه کوچیکه. بریم وسایل ها رو بیاریم. به خاطر کرونا گفت که وسایل دیگه خودتون بیارین، رخت خواب دیگه مجبور شدیم پتو و این چیزها رو بیاریم. بریم جمع کنیم تا هوا سرد نشده سریع. حالا درست نزدیک روستا هست، ولی به خاطر اینکه مجتمع هست و مجتمع تفریحیه دیگه یه سری نیازها رو
باید داشته باشه، مثل برق و آب و این چیزا. ولی واقعا به نظرم نمیشه الان مثل 40 ساعت پیش تو چادر زندگی کنیم، بگم میمیریم تا صبح. چرا نمیشه؟ الان ما بد جایی هستیم، الان تو سرتیر هست. اونایی که الان تو قشلاقن راحت دارن تو چادر زندگی میکنن. اصلا حالا کاری ندارم. بیشترشون هم نمیشه. داری فیلم میگیری شارژت نمیشه، میخوای چیکار کنی؟ پاور بانک. پاور بانک دادم میشه، میخوای چیکار کنی؟ فیلم نمیگیریم. شام امشب هم اوبنه هست، آب بنه. حالا دیگه ما دیگه خودمونی میگیم اوبنه. بنه رو میکوبن با پیاز قاطی میکنن و آبش که آب هم میرزن داخلش و همیشه اینی که میبینید الان با انار و اونم نون خشکه که تیلیت میکنن میخورن. محمد بیار. من قلیزی هم هست. اون یکی هم بیار. داری مساوات رو رعایت میکنه. ستا هم شریکی نمیکنه. حالا بهتون نشون میدم چطور میخوریم. نون خشک، نون محلی تیلیت میکنیم باش. زیاد هم نمیریزیم که خیلی دیگه سفت نشه. انار، ربع انار میریزیم داخلش که کم ترش‌تر بشه. میخواستم طرز تهیه این غذا فیلم میگیرم که چطوری درست میشه، ولی دیگه درست کرده بودن و آوردن. فقط اینجا ما یه ذره گذاشتیم روی این آتیشه و گرم شد و خوردیم. ولی فردا قرار شد درست کنن، فیلم بگیرم، توضیح بدن که چطوری درست میشه. اومدم بیرون چند تا عکس شبم از اینجا بگیرم. ترسیدم. قشنگ میشه فکر کنم. ما هم کامله، ما شب 14 است فکر کنم، نمیدونم دقیقاً چه تاریخی از ماه قمریه، ولی شال ستاره هم به خاطر ما دیگه زیاد معلوم نیست. میگیریم دیگه عکسو ببینیم چه جوری میشه. چه هواییه، ولی الان دیگه آفتابم زده، عالی شده. صبح بخیر بابا. سلام، صبح بخیر. ساعت الان 7:15. رفتن الان هیزم بیارن، میخوان نون درست کنن، نون محلی هم نون تیری. منتظرم بیان و بریم یه فیلم ازشون بگیریم ببینیم چجور درست میشه. این پشت این توه رو یه کمی خاک میریزن و کمی شعله میکنن تا نونی که
روش پهن میکنن دیگه نسوزه. بی‌نمک شده خوب سمه رو بی‌نمک شده بایستی ده کشته این همه روغن خوبی که میدیم یک مقدارم زیره بهش میزنیم عطر خوشبو میشه. هم صبحونه عشایری. آقا این تخمه واقعا عجیبه، حیف شده با این روغنی نخوردم اینجوری بکنم. عسل، هرده، اینم خیار و گوجه، پنیر خیگی، اینم تخم مرغ، اینم شیره، گردو. صبحونه با این نون تازه اصلا یه چیز عجیبی شده، خیلی خوشمزه شده. صبحونه رو خوردیم، خیلی خوشمزه بود. غذای طبیعی و ارگانیک، همش مال همین منطقه است. شیر مال همینجا هست، عسل هم که کندو خودشون داشتن، عالی بود. الان هم بنا آوردن که اون طرز تهیه آب بنه رو بهتون نشون بدم. بنه یا پسته وحشی بهش میگن که طعمی گرم و خوش داره و بیشتر تو زمستونا استفاده میشه. فصل رسیدنش اوایل پاییزه که میرن کوه اونو میارن و معمولا خشکش میکنن برای زمستون. خیلی خیلی غذای مقویه و یه غذای بسیار عالی برای گیاهخوارا است، چون هیچ گونه روغن یا چیز حیوانی داخل اون استفاده نمیشه. برای تهیه آب بنه یا محلی‌ها میگن اوبنه، کرمانی‌ها میگن قاطق بنه. میان اول یه مقدار بنه رو داخل هاوی میکوبن، وقتی که بنمون رو کامل کوبیدیم دیگه آماده است که آب بنمون رو درست کنیم. میام یه مقدار آب جوش میریزیم روش، خوب حلش میکنیم، بعد از یه صافی ردش میکنیم. آبمون که آماده شد یه پیاز داغ میگیریم، آبو میریزیم داخل دیزیمون یا حالا همون قابلممون، بعد میذاریم رو اجاق
همین که گرم شد قبل از جوش خوردن برش می‌داریم. اگر که جوش بخوره کم آب بنامون تلخ میشه. خب آقای دانشمندی اومدن یه توضیح در مورد ایل باستری بهمون بدن که کلاً تاریخچه ایل باستری رو بهمون میگن که چی بوده. بسم الله الرحمن الرحیم. ایل باستری تنها ایل فارسی زبان منطقه جنوب کشور هست که ریشه اصیل ایرانی داره. این ایل برمیگرده به پاسارگاد یا همون ایل پاساری هستن که بازمانده های هخامنشی هست بر اساس اسناد و مدارکی که تحقیقاتی که محققین ایلی انجام دادن برمیگرده ریشه این ایل به پاسارگاد. منطقه قشلاقیشون از منطقه لارستان شروع میشه که دشت مش لارستان شروع میشه تا منطقه اقلید که منطقه ییلاقیشون هست. خیلی از طوایف این ایل باستری به خصوص طایفه لموسا که مرکزیتشون پاسارگاد هست و اطراف پاسارگاد و کورشول و مادر سلیمون هست که اینا تا حدودی اثبات میکنه بر اصالت پاسارگادی این ایل. این ایل تنها ایل فارسی زبونه که خیلی از کلماتی که در گویششون استفاده میکنن کلمات اصیل فارسی یا فارسی پهلوی هست یا فارسی دری هست که در گویش شیرازی هم خیلی از کلمات این ایل با گویش شیرازی مشترک هست و استفاده میکنن. چند تا شد مثال میزنید؟ مثلا قره تراق، همون صدای برخورد ابرا با هم که صدای قررش زیادی ایجاد میکنه و رعد و برق ایجاد میکنه که هم گویش شیرازی به این میگن قره تراق، هم باستریا میگن. یا مثلا چپری یعنی با عجله، خیلی سریع، که از بر میگرده باز به اون چاپاری که اون زمان هخامنشی‌ها بوده برای بردن خبر یا اطلاعاتی بوده که استفاده میکردن. چون اینا سریع حرکت میکردن، این چپری در هم گویش باستری هست هم در گویش شیرازی هست. خوابگاه که ترکا به این مفرش میگن ولی تو باستری بهش میگن خوابگاه، یعنی محل اون وسایل خوابشونه که داخل این میگذاشتن که این کلمات بسیار اصیلی هست که استفاده میکنن. یا کلمه رگاه از شیر گرفتن که این خودش باز یک کلمه فارسی اصیله که در گویش‌های مختلف باستری یا گویش شیرازی هست. از شیر گرفتن گوسفند، از شیر گرفتن بره رو بهش میگن رگاه کرد. آره. یا چادری که عشایر تهیه میکنه از مو بزه، با اون چیزی که سقف خونه هست بهش میگن تخته یا بام خونه که تو موقع بافت ریز بافتره با شونای محکمتری بافته میشه به خاطر آب بارون داخل نیاد. سوراخی که داره تو زمستون وقت بارندگی میشه خودش جمع میکنه به هم دیگه، کلی سوراخ‌ها گرفته میشه و خواصی که مو بز داره چون مو بز تهیه‌اش میکنن آب به خودش نمیگیره و مو بز چربه روغنی ماننده آب از روی حرکت میکنه میاد پایین. این ترمات بام خونه است. اون چیزایی که بدنشو گرفتن بهش میگن لطف که بافتش درشتره، شونه کمتری میخوره، مهم نیست چون از بدن لطف آب داخل نفوذ نمیکنه، براشو مهم نیست. بزرگ کوچیکی خونه رو عشایر با زمان خودشون روی کربا میشناسن. این چوبی که وسط خونه است شده شیب داره بهش میگن کربه. حالا اگه 2 تا خور میگن خونه 2 کربه هست، 3 تا خور میگن 3 کربه هست، 4 تا خور میگن 4 کربه هست، یعنی به بزرگ کوچیکی روی کربا میشناسن. به این پایه‌های خونه به زبان محلی میگن گرده خونه، یعنی چوبی که 2 طرف میخوره. به این چوبی که اینجا پایه‌ای که خورده به میگن دست خونه. اینا بهش میگن دست خونه با زبان محلی ما. این چوبی که وسط پایه‌ای که وسط هست بهش میگن تم خونه. معروف به تم خونه است که این باید بلندتر باشه، این دسته خونه کوتاه‌تر باشه، اینم کوتاه‌تر، چون در زمستون تو بارندگی چوب کربه رو که میزنن شیبدار بشه آب داخل نره. اونم بهش میگن خوابگاه. استفاده که خوابگاه داره عشایر پتوش چیزای خوابشو میذاش داخلش میبست که کثیف نشه، آشغال داخلش نکنه، چیزی نفوذ نکنه. معمولا خوابگاه بار شتر میشد. بار خوابگاه مخصوص شتر بود که گلیم و جاجیما را سرکش میکشن رو باراشون و از این گلیم و جاجیما برای تو سرما میکشن روشون، فوق العاده گرم و استفاده میکنن، برای خوابم استفاده میشه.
و بیشتر از پشم گوسفند استفاده میشه که جدیداً با کرک هم دارن میبافن، ولی اصیل قدیمیش اینه که با پشم گوسفند، با رسمون و پشم گوسفند خودشون تهیه کردن، خودشون بافتن. یک نکته خیلی جالبی که همه برای جالبه به اینی که این بند خونه داخلشه، به این میگن زاجیل. کدوم؟ او چوب بالایی بهش میگن زاجیل. او زاجله که بند خونه رو میکنن داخلش و به این شکل میبندنش و برای شل سفت کردن. این بند یه گره خاصی مخصوص عشایر داره، الان به این راحتی شل میشه و نحوه هم که میخوان سفتش کنن یا همین راحتی سفت میشه و دیگه شل هم نمیشه مگه با دست. زاجلا معمولا قبلا با دست درست میکنن، از چوب گردود ببخشید چوب انگور درست میشد، از چوب بید درست میشه، از چوب ارجین هم درست میشه. زاجیل از این درست میشه. یه موی تو زاجیل هست که بافتن بستنش قد خونه، به این مو به زبان اشعاری میگن گیس خونه، گیس زاجیل. کدومش؟ اون موی که تو چوب هست بافته شده به میگن گیس زاجیل. این یکی بهتر مشخص به میگن گیس، که زاجیل متصل کرده به اون لطف خونه، تخته خونه. و یه چیزی خیلی جالبی دیگه هست، اون خلالی هست که خورده توی خونه که به میگن خلال. این چوبا، این چوبا بهش میگن خلال که اشایر از خود چوب کو تهیه میکنه، درست میکنه و این لطف خونه‌ش با این خلال به هم دیگه وصل میکنه. این لطف خونه رو به هم دیگه وصل میکنه. این لطفا رو هر جا بخواد بزنه وصلش کنه به هم دیگه، به این نحو داره به هم دیگه وصلش. دور تا دورش میبینید دور تا دور این خونه رو به هم دیگه وصل. اینجا مشخص، کلا مشخص. این هم بهش میگن چنته. چنته که این به قول خودشون چارگاله‌ای بافته شده، با رسمون هست و قیمت این چنته به جرئت بگم حدود بره 57 سال 8 سال پیش. و این عشایر آینه، شونه، چیزای شکستنی کوچیکی که داشت میذاره داخل چنته، از این چنته استفاده میکنه که هم نیفته زمین خورد، چه هم یه چیز محفوظی باشه. این هم چنته است. بسیار عالی. دستون در نکنه، عالی بود توضیحات. سری که عادی سفارش داده، ما هم که کشمش پلو که دارن زحمتشو میکشن اونجا. فرآورده‌ای کنن می‌بانی شکم بزرگ مانده چاه همون غذا دارن می‌خورن. عالی عالی، دستون در نکنه. جونتون. نهار هم مثل بقیه غذا خیلی خوشمزه بود، عالی بود. یعنی دیگه کم کم داریم جمع میکنیم میریم سمت شیراز. امیدوارم که خوشتون اومده باشه از این ویدیو. هم بهتون پیشنهاد میکنم هر جایی که هستید نزدیکتون عشایر، حتما برید تجربه زندگی کنار عشایر رو داشته باشید تا با رسم و رسوماتشون آشنا بشید. حالا اینجا مربوط به ایل باستری بود، من حتما پیش قشقاییه میرم، پیش ایل بختیاری میرم که یه ویدیو هم از اونا داشته باشیم و با رسم و رسوم اونها هم آشنا بشیم. دمتون گرم که تا الان با من همراه بودید. منتظر ویدیوهای بعدی باشید.
تا ویدیو بعد، فعلا.